عزیزم سلام. من الان هرت روشن میکنم، یعنی وجاق ببخشید، وجاق روشن میکنم. الان روشن شد، میبینید اینا. بعد من در این مقدار روغن ریختم چون زیاد نمیرزم، بخاطر اینکه خیلی پرچر نشه. البته باید توی پیاز داغمونی باید روغن زیاد باشه، ولی من در این مقدار میرزم. بعد روغنمو داغ که آمد من بذارم یک کمی داغ بیا. الان من زیری وجاق گاز زیری ماکارونی رو روشن میکنم که اینجا ماکارونیش رو بذارم. این دیگه ماکارونیه. حالا میذارم یک کمی داغ بیایی مال پیاشی. بعد میرزم ماکارونی ما 500 گرمی، این برای 5 نفر 6 نفر بس اینگی بگنید، ولی خب این انا از اضافه منم ما که الان پخته منم برای 5 نفر 6 نفر این 500 گرمه. دالمانیش راستی رو میگن نودل، دالمانیش میشه نودل اشپاکتی. من الان روغنم داغ نیامده ولی من اضافه کردم، داغ نیامده بود ولی شما باید روغن شما داغ بیه. من حواسم نبود اضافه کردم. من این علاقه میگیرم الان. عیب نداره. خب رسید درباره دیگم میخوام دیگم گپ بزنم، صحبت کنم تا پیازم سرخ بشه با شما صحبت کنم. دوستان ویدیوهای مرا سعی کنید لایک کنید، سابسکرایب کنید، کامنت بذارید، لطفا نظراتتون رو بذارید، نگاه کنید. هر ویدیوهایی که دوست دارید برای شما بذارم زیر کامنت ها برام بنویسید که ما چه ویدیوهایی دوست دارید. ویدیوهای هنری بیشتر دوست دارید یا آشپزی؟ اگر هنری دوست دارید، اگر نظراتتون بیشتر نوشتید هنری، من سعی میکنم ویدیوهای هنری بیشتر بذارم. بعد درباره این دیگا میخواستم صحبت کنم. میتونید دیگ چی دیگی که برای غذا درست کردن خوبه، چی دیگی نیست. دیگای ناسوزایی که استفاده کنن، ناسوزا هیچ ناسوزی خوب نیست که استفاده کنید، چون این ناسوزایی که من شما ها استفاده کنیم معمولا دیگای معمولی هست که مخصوصا در ایران افغانستان استفاده میشه که اصلا دیگای اصلی نیست که تا جای من خودم اونجا رو میدونم. بعد او رو پای یک سری دیگای داره، دیگای ناسوز خوبه ولی بازم اون دیگایشون اگر کوچکترین آسیبی ببینه غیر قابل مصرف میشه. موادای سمی تولید میکنه که نباید بخوری که مثلا سرطان زای یه مرضی های دیگه میاره. بعد بهترین دیگ که هست دیگای شیشه‌ای یا همون دیگای کریستالی استفاده می‌کنیم. بهترین دیگایی که برای غذا درست کردن خوبه. بعد دیگای استیلی خوبه. این استیلی هست استیلیای استاندارده که فقط کشورهای اروپایی داره. من دیگه کشورها رو نمیدونم داره یا نداره این دیگای استاندارد، ولی کشورهای اروپایی داره دیگای استیلی جنسای خوب و یعنی با کیفیته. بعد این ناسوزا اگر ناسوزای اصلی هم که باشه بازم استفاده کنید، غیر قابل مصرف اگر خط بخوره، چون یک مواد سمی تولید نه که نباید بخوری استفاده کنید که غیر قابل مصرف بشه. خب همین دیگای استیلی خیلی خوبه. دیگای کریستالی که گفتم من برای شما خوبه. بعد دیگای میس هم نباید زیاد استفاده شد، چون میس هم که اگر خودتونم بدون از این صحبتهای منم اگر تحقیق کنید، میس غیر خوبه، در بدن مفیده، نیاز داره میس و آلومینیوم، ولی در مورد زمان اگر زیاد استفاده کنیم ضرر داره برای دم. ولی تو یک حد جای میتونید میس استفاده کنید، نه بیش از 100 در مدتی طولانی. گاهی وقتی میتونید استفاده کنید چون یک نوع موادایی داره واسه بدن ضرر داره بیش از 100 چین. بعد اینجوری دیگه دوست دارم. بعد
اینم از این پیازم شو ندادم یک ذره چیز شد. بعد همین راجع به دیگا اینجوریه. باز اگر ویدیوهای دیگه دوست داشتید که من براش بگذارم باز میذارم. دیگای ناسوس سعی کنید زیاد استفاده نکنید، خیلی خوب نیه. من سعی میکنم همیشه استیل، حتی مایتابا استیل دارم، استیل استفاده میکنم. بعد برای شما نشان بدم. نه الان دسترس نیست بدش. بعد سعی کنید دیگای استیل، شیشه‌ای، میز آلومینیوم اینو خوبه، ولی بیش از 100 این نباید مصرف کنید. این خیلی مواد سمی داره که نباید استفاده شد زیاد. ناسوزه میگم. بعد راجع به پیازم داره زرد میشه. الان من خب من الان حدود 3 تا 4 تا سیب زمینی اینجا خورد کردیم. یه مقدار سیرم اینجا خورد کردیم که سیر البته سیر تازه نگرفتیم. شما سینه سیر تازه، من تازه سیرم ولی سیرم مال سال قبل مقدار داشتیم توی خونه. بعد موادای دیگه شری که اینجا میبینید که مواد رو الان توضیح میدم. موقع الان من آبم چون جوش آمده ماکارونی رو میریزم. من سه بار اینجوری میشکنمش، خوردش میکنم. اگر دو تا کنم خیلی دراز میشه. بعضی موقع خوردن برای بچه ها راحت نمیتونه بخوره، چون بچه کوچیک نمیتونه راحت باشه بخوره. بخاطر همین من سعی میکنم 3 تا کنم. اگر برای خود من باشه 2 تا برای کافیه. من دو تا خوردش میکنم، 2 بار خوردش میکنم. ولی چون برای بچه خورده بعد اینجوری چیزش کنم. به این شکل من پیازم شو بدم. پیازم نسیزم. پیازش رو باید خلالی خورد کنید. اگر دوست ندارید، بچه هاتون دوست نداره خلالی، میتونید، چون بعض بچه ها پیازش خلالی کنید جدا مناسب ماکارونی، یا بعد میتونید قندی خوردش کنید، یا قندی یا همون من حالا ماکارونی رو میریزم سینم. خب الان من سیرم رو اضافه میکنم، چون سیرم هم الان یواش یواش سوخت، چون سیر زود سوخت میشه. سعیم اضافه میکنم. سیر خیلی زیاد نریزید، در مقدار لازم، چون سیر زیادم ضرر داره. برای کسایی که فشارشون بالا پایینه دیگه مشکل پیش میاد. ولی سیر همیشه توی غذاتون خیلی خوبه. مخصوصا در زمستان ها سیر زیاد مصرف کنید، چون سیر یک جوری هست که برای هوای سرد خیلی خوبه. سیر گرم پاگش خیلی خوبه. من که اینجا 4 تا سیب زمینی خورد کرده بودم. اینا اینجوری 4 تا سیب زمینی برای زیر دیگه اینجا اینقدر به این مقدار من گوجم خورد کردیم. پیازم الان سرخ شد. من سویاشم میریزم الان برای شما.
خب الان من سویاش که سرخ شد گوجهش رو میریزم. سویاش که سرخ شد من گوجهش رو دو تا گوجه ریزم من قندی خوردش کردیم. باید قندی خورد کنید چون که غذا زیاد دیده نشه، بخاطر اینکه یکی دوست نداره کسی یا بچهای کوچیک نمیخوره سوش جدا نه، بخاطر ما قندی خوردش کردیم. بعد اینجا ما میذاش اینم که چیزشه اینم من اندازه 2 قاشق غذاخوری من رو گرفتم. اینجا 2 قاشق چایخوری من نمک ریختم. اینجا یک مقدار فلفل سیاه اندازه نصف قاشق چایخوری هم کمتر من فلفل سیاه ریختم. دیگه اینجا فلفل قرمز اندازه نصف قاشق هم کمتره چون که کم بشه. نصف قاشق هم زردچوبه. بعد اینجا هم گشنیج ریختم یک کمی نصف قاشق کمتر. اینجا هم گشنیج، اینم شیبیده، اینم نعنای، این شیبیده، اینم چیز است یادم رفته فارسیش چی میگه، گشنیج دیگه همین آره. اینم علاقه بقیهش رو میتونید بریزید. گشنیج و شیبید و نعنا و این دیگه اسمش یادم ماره فارسیشه ببخشید. بعد اینم میتونید دلخواهی دوست دارید اینا رو بریزید، دوست ندارید ولی نمک و فلفل سیاه و فلفل قرمز و زردچوبه رو بریزید، خیلی خوبه میشه. باید اگه داشته باشید خیلی خوب در دست است. بعد همین دیگه میشه مثلا سرخ شد. من اینجا هردمو سایمو روشنش کنم چون خیلی اساسی دمکدار شده کنم. خب همینم بود از غذای امروزم. امیدوارم خوشتون آمده باشه. بعد چون ویدیوی من بخاطر اینکه خیلی طولانی نشه دیگه سعی میکنم که ویدیو الان قطعش کنم دیگه. امیدوارم فهمیده باشید دیگه. بازم دوباره توضیح میدم. الان این چیزم که کلا زرد شد، سویایی که کلا زرد شد، میدونید در تا جای سویا گوشت چرخ کردن بریزید. من چون امروز گوشت چرخ کردن نخواستم، بچه‌ها سویا خواستن، بعد سویا ریختم. میتونید سویا که ریختید سویاتون کاملا زرد شد، بعد یک کمی کاملا نه، یک کمی که درود زرد شدن بود. بعد گوجهش رو گرفتید، گوجهش رو گرفتید، بعد کلا قاطی کردید. بعد این موادش هم کاملا اینا رو توضیح دادم. بعد اینا رو بریزید. بعد توش یک مقدار اندازه یک لیوان چایخوری آب بریزید، کلا هم بزنید. بعد این مکرونیش رو سیب زیر دیگ میذارید. بعد این مواد کلا روش ساختن قطع لایه لایه قاطی میکنید دیگه. من چون ویدیو من نمیخوام طولانی بشم نمیذارم تا آخرش. بعد از دوستان نمیتونه تا آخرش ببینه یا یک از دوستان برام گفته بود چون ویدیوی تو خیلی طولانی نشه من نمیتونم وقت ببینمش تا طولانی، بخاطر من خیلی نمیخوام خسته کننده شه. میذارم تا همین حد ببینید دیگه. بعد